4 تا نکته خیلی مهم که قبل از تخریب ساختمون و در حین تخریب باید بهش دقت بکنید. نکته اول اینه که اگر 1.5 طبقه شما ساختمون داشتید و می‌خواستید تخریب بکنید، میتونید مستقیما با استفاده از بیل مکانیکی که ما اونجا آوردیم و مستقرش کردیم بیاید تخریب ساختمون رو از بالا به پایین با استفاده از بیل مکانیکی انجامش بدید. بعدش تیراهن‌هایی که وجود داره و ضایعاتی که وجود داره رو با استفاده از کارگر بیرون بکشید. یعنی دیگه تخریب دستی انجام ندید. ولی اگر ساختمان‌های کناری دیوارهاش قدیمی بود، حتما باید دستی تخریب بشه. یا اگه بیشتر از 2 طبقه شما داشته باشید، هر ساختمون حتما باید به صورت دستی تخریب بشه. از بالا به پایین هم باید تخریب انجام بشه. نکته دوم در مورد انشعاباته. انشعاب برق شما باید یه دونه سراحی برق بهش متصل بکنید و این کنتور برقتون از ساختمون جدا بکنید و به سمت بیرون از ساختمون انتقال بدید. توی این قسمتی ببندید چون میخواید در حین ساخت از برق استفاده بکنید. انشعاب آبتون هم حتما باید با اداره آب صحبت کنید، کنتور آب پیش خودتون نگه دارید و انشعاب آبتون هم به بیرون از ساختمون انتقال بدید. یه شیر براش ببندید که در حین ساخت بتونید از این انشعاب آبتون استفاده بکنید. و انشعاب گازتون هم اگر علامه که گاز توی وسط ساختمون مزاحمت ایجاد میکرد یا در بعد از ساخت میخواستید توی دهانه پارکینگ، ما اینجا پارکینگمون بود، حتما باید انتقالش میدادیم توی این قسمت که انتقال داده شده روی این قسمت و توی یه درپوش بستیم که بعد از گاز کشی ساختمان جدید به این قسمت متصل بشه. کنتور گاز هم که باید بردارید و پیش خودتون نگه دارید. بعد از نصب انشعاب به اداره گاز پسش بدید. نکته سوم، تمامی شیشه های درب و پنجره ها رو باید حتما بازش بکنید. ما الان تمامی شیشه ها رو در آوردیم چون وقتی که تخریب انجام میدید عوامل حالا اجرایی و کارگرها و مهندسا که رفت و آمد میکنن توی ساختمون باعث میشه این شیشه ها که شکسته بشه به پاشون یا به جاهای دیگه آسیب بزنه. پس حتما تمامی شیشه ها رو باز بکنید، جدا از در واقع نخاله ها دور بندازید یا جای دیگه استفاده بکنید. تمامی درب‌های چوبی رو حتما باید بازش بکنید و از این درب‌های چوبی به عنوان سپر حفاظتی برای ساختمان در واقع ساختمان‌های همسایه میتونید کمک بگیرید یا توی چاله‌های آسانسور و تمامی پکیج و حالا کابینت دارید یا آبگرم‌ها دارید، اونا رو هم باید کامل بازش بکنید و بعدش توی مرحله بعدی آماده تخریب ساختمون میشید. و نکته چهارم آخری که خیلی مهمه اینه که قبل از تخریب حتما باید وضعیت ساختمان‌های کناری و اون ساختمان خودتون که دیوار مشترک ببینید داره، سقف مشترک داره یا نداره، یا گودبرداری شما چقدر هستش، زیرزمین‌های ساختمان همسایه رو چک بکنید. اگر گودبرداری دارید باید حتما اول وسط گودو بردارید، بعد از نخاله برداری وسط گود برداشته میشه، سپر خاکی نگه داشته میشه، اول ساز نگهبان اجرا بشه و در نهایت میایید و اون سپر خاکی هم یک درمیون بعدشون میدارید. یا سقف مشترک یا دیوار مشترک رو باید کنترل بکنید. قدیم می اومدن یه دیوار میچیدن و اون 2 تا سقف ساختمان کناری می اومدن روی یه دیوار قرار می گرفتن. اینا رو باید کنترل بکنید. اگه دیوار مشترک داشته باشید یا قدیم می اومدن یه تیران 12 متری مینداختن، سقف 2 تا ساختمان مشترک میشه. تو این حالت بیاد حتما زیر قبل از تخریب دیوار خودتون زیر دیوارهای همسایه، زیر در واقع سقف و تیراهن‌های ساختمان همسایه جک هایی رو قرار بدید که تقویتش بکنه. نصف دیوار مشترک رو بیاد تخریب بکنید و بعد از داخل ساختمان همسایه بیاد یه دیوار 20 سانتی براش بچینید. چه دیوار مشترک داشته باشید چه سقف مشترک، این کارو باید انجام بدید که اینجا ما چون فاصله هستش و در ضمن تا داره عملا دیوار مشترک و سقف مشترک اونجا میبینید نداریم. باز از روی پشت بام میتونید اینو کنترلش بکنید. خیلی خوشحال میشم که اگر این ویدیو برات مفید بوده لایکش کنید که من بتونم انرژی بگیرم و ویدیوی بهتری براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصیم.